خدا همه چیز رو مهندسی کرده. بچه یه گوساله که به دنیا میاد بعضیا 5 دقیقه بعضیا 10 دقیقه بلند میشن راه میافت. بچه اسب 5 دقیقه 10 دقیقه 2-3 بار میخوره زمین بلند میشه راه میافت. پرندگانم 6 روز 7 روز 8 روز 9 روز 10 روز بلند میشه. تنها موجودی، تنها یعنی تنها، تنها موجودی، تنها موجودی، تنها موجودی که وقتی به دنیا میاد 2 سال نمیتونه از آغوش مادرش فاصله بگیره انسانه. که تو این 2 سال این بچه رو بسازی، چون به غیر از تو هیچ کی رو نمیشناسه ولی خدا. امام صادق فرمود به بچه‌تون وعده دادید عمل کنید، چون اینا فعلا تو رو خدا میدونن. تو این 2 سال بچه میتونه خونه بره بیرون خودش روزی کسب کنه. این فقط برای اینه که تو این 2 سال تو به این انتقال بدی. چجوری انتقال بدم؟ این که نمیفهمه، اصلا نباید بفهمه. از نفس مادر مسائل مختلف به بچه منتقل میشود، چون مادرای ما فکر میکنن فقط شیر دادن باید با وضو باشه. نه، حسادت از راه حس به فرزند منتقل میشه. مادر که زنگ میزنه غیبت میکنه، تو دلش خیلی آشفته است، فلانی چی خریده، فلانی چقدر گل کرده، فلانی چیکار، اینا به بچه منتقل میشه. کتابی هست به نام مسند و امام علی عبدالفتاح عبدالمقصود، میگه پهلوانان از یونان می اومدن محمد ابن حنفیه رو ببینن، ببین چه یلی بوده. یه پهلوان یونانی اومد گفت میخوام با علی کشتی بگیرم، گفت بفرمایید. نگفت من علی نیستم. محمد ابن حنفیه بهش گفت اگر من از زمین تکون دادی بهت میگم چیه داستان. کشت، خودشو تکون نداد. گفت خب پس علی قویه، من پذیرفتم. گفت علی کیه؟ من خاک پای علی نمیشم. من گفتم اگر منو تکون میدادی میبردمت پیش علی. این محمد ابن حنفیه رو فرستاد صفین جلو. یه موقع برگشت دیدن رنگ به صورت نداره. امیرالمومنین خیلی ناراحت. فرمود چرا برگشتی؟ گفت آقا مثل بارون تیر میاد. فرمود این ترسی که تو وجودت از مادرت به ارث برد. اگه مادرت زهرا بود بهت میگفتم الان کجا بود. پدر و مادر محترم، فاطمیوار زندگی بکنیم بچه‌مون هم حسینیوار میشه. علیوار آقایون زندگی بکنیم بچه‌مون حسنیوار میشه.